برادر عزیز بزرگوار، میخوای که یک از خودت آزار بتیه؟ میخوای که یک از خودت تحقیر کنه؟ میخوای که یک از نسبت به خودت یک گفتاری بد؟ هرگز نمیخواهی. وقتی نمیخواهی باید نسبت به همدیگرم یعنی گفتاری بد نداشته باشی. مقصد از این موضوع صحبت کردن من به چه خاطر است برادران عزیز؟ یک نوجوان مردی امروز در جامعه ما هست که اکثر مردم حتی کلانسالها وقتی با همدیگر صحبت میکنه فلانی مادر، نعوذ بالله، گویا هزل داره، گویا شوخی داره، فلانی آچه چی خدمت کرده در مادرت که امروز مادر از روی تو تأخیر بشنوه؟ خداوند در قرآن گفت مؤمنها برادر هستند. وقتی وای برادری تو باشه، مادری وای برای تو مادر میشوه. این چی بدبختی است؟ چی بی‌غیرتی و والله این بی‌ناموسی است. نخواه که مادر تا بگن فلانی مادر خاموش بیستی. این دوستی نیست.